سلام رفقا، حالتون خوبه؟ چطوری؟ امروز ما یه تعداد زیادی عکاسی از محصول داریم. محصولا اینهاست، قطعات مربوط به خودرو هستن، همشون فلزی هن، جنسشون براق، گردن، شکلشون دایره است. در واقع سخت‌ترین نوع عکاسی، چیزی که براق باشه، فلزی باشه و مدور باشه. استودیو رو آوردیم توی انبار، محل انبار. الان بهتون نشون میدم که چطور کار داره انجام میشه، برای اینکه فرایند انجام عکاسی که حالا ما اینجا داریم انجام میدیم رو توی 2-3 دقیقه در موردش بهتون توضیح میدم. اینجا اتاقیه که در اختیار ماست برای اینکه کار عکاسی انجام بشه. اولین کاری که انجام شده، تمام پنجره‌ها، یعنی تمام جایی که میتونست نور اضافی وارد اتاق بکنه بسته شده و فقط نورایی که خودمون چینی استفاده میشه. جنس‌ها روی زمینن. توی پروژه‌های عکاسی که تعداد محصولاتی که می‌خواید عکس بگیرین زیاده، خیلی مهمه که نظم و ترتیب تو کارتون رعایت بشه، چون خیلی راحت ممکنه تعداد جنسایی که عکس گرفتین کم و زیاد بشه، یه چیزی رو عکس نگیرین، یه چیزی رو دوباره بگیرین. اینجا کاری که ما انجام دادیم اینه که اینجا یه دونه میله رو زمین گذاشتیم، چسبوندیمش. محصولاتی که عکس گرفته شدن این ور چیده میشن، محصولاتی که هنوز عکس گرفته نشدن این ور روی زمین قرار میگیرن. جدای این یک لیست ما داریم. لیست رو اینجا توی نرم افزار اکسل قرار گرفته، دونه دونه شماره محصولات چک میشه. اینجا با شماره عکس که موقع گرفتن عکس، شماره عکسی که باهاش ذخیره میشه توی لیست قرار میگیره، واسه اینکه چیزی از قلم نیفته، چیزی دوباره عکس گرفته نشه. چون بعد از اینکه این ستاپ جمع شد، ادامه دادن پروژه تقریبا با این کیفیت غیر ممکنه. دیگه نور ما به هم میریزه، همه چیمون به هم خواهد ریخت. دیگه نمیتونیم عکسایی که فرضاً 3000 تا 4000 تا عکس گرفتیم رو قرار بشه 100 تا 200 تا بهش اضافه بشه، دیگه با این کیفیت شدنی نیست. نورها همه به هم میخوره، خیلی خلاصه داستان میشه سخت میشه. الان میریم میبینیم که فرایند انجام عکاسی چطوریه. دوستم بهنام اینجا داره کارا رو انجام میده. میریم ببینیم که کارش به چه صورته و فرایند انجام عکاسی صنعتی محصولات رو اول تا آخرش رو یک طور با هم مرور میکنیم. خب اول از همه گفتیم که پنجره ها همش پوشونده شده که هیچ نوری نیاد. نورهای سقف همش خاموشه و تنها نوری که ما اینجا داریم نورهایی که خودمون تابوندیم. یکی از نورهای ما هم دیروز به فنا رفت، خراب شد، یا پایش هست، سیمش هم رو زمینه، منتها بردیمش واسه تعمیر. الان به نحو دیگری نورها رو چیدیم و تنظیمات دوربین رو عوض کردیم که مشکلی برامون پیش نیاد. جنسای ما الان سریای بلبلی داریم. این سریایی هستش که براقن و گردن، باید با زمینه سفید این عکس ها گرفته بشه. اینجا یه دونه صفحه پلیکربنات ما داریم واسه اینکه یک سفید اینفینیت وایت بک‌گراند، در واقع یه سفید بی‌نهایت توی بک‌گراند داشته باشیم. یه دونه پرده فون سفید هم پشت داریم برای محصولاتی که بزرگن، محصولاتی که حالا امروز جزو لیست عکس های امروزمون نیست، اما محصولاتی که داریم که مثلا 1.5 متر در 1.5 متر، اون موقع دیگه این صفحه پلیکربنات برداشته میشه و روی این شیشه قرار میگیره واسه اینکه ما رفله خود محصول رو روی کف داشته باشیم. وقتی که محصول خیلی بزرگه و نمیشه روی شیشه قرارش داد، دیگه رو خود فون قرار میگیره و دیگه اون رفله رو نداریم، فقط سایه‌اش رو داریم. سراغ نورها. اینجا نورهایی که ما داریم، یه دونه نور از سمت راست محصولمون اینجا بهش تابونده میشه، یه دونه از بالا داریم، یه دونه پروژکتور LED پشت داریم که از دیفیوزر، نورش از دیفیوزر رد میشه و به محصول تابونده میشه. این دیفیوزر برای اینکه چون این دوتا نور، این و این سافت باکسن، نورشون سافته، اصلا شارپ نیستن، برای اینکه ما خود نورها رو توی محصول نبینیم، فقط روشناییشون رو ببینیم، از سافت باکس داریم استفاده میکنیم. اینجا چون پنل ما LED هستش و دیفیوزر روش نصب نکردیم، یه دیفیوزر جلوش گذاشتیم واسه اینکه نورها تا جای ممکن سافت باشن و ما محصول رو بتونیم یک دست بگیریم. این چیزی که اینجاست، این یه ستاپیه که با خطکش ما درست کردیم. برای بعضی از محصولات لازمه که اسکیل اون محصولات توی عکس معلوم باشه.
ما اسکیلشون رو میگیریم، بعداً توی ادیت اون خطکش حذف میشه. و یه چیز خیلی مهمی که ما توی این ستاپ داریم ازش استفاده میکنیم اینه، یه پنل کوچیک LED که روی یه دونه مونوپاد نصب شده. استفادهش چیه؟ استفادهش اینه که ما جنسامون براقن، رنگشون هم استیل و نقره‌ای هستش. رنگ استیل و نقره‌ای رو شما اگه بخوایم به قشنگ‌ترین حالت ممکن نمایشش بدیم، چاره به جز این نداریم که از رفله های نور استفاده بکنید. یعنی اون رفلکشن های نوری که روی جنستون میفته با اون شما به بینندتون القا بکنید که این جنس براقه و گرده و رنگش استیله. و یعنی رنگ خود استیل میشه توسی ماته. منتها براق بودن رو شما میخواین نمایش بدیم، باید اون رفلکشن های نور رو توش به خوبی نمایش بدیم. این چیزی که اینجاست توی هر کدوم از محصولات ما با این بازی میکنیم و زاویه نور رو جوری شکل میدیم روی محصول که بهترین حالت براقیت اون کالا نمایش داده بشه. حالا فرآیند یه دونه از این عکس‌ها رو با هم چک میکنیم. خب بهنام یه توضیحی از اول لطفاً بده که فرآیند انجام عکاسی واسه این پروژه چجوریه؟ خب عرضم به حضورتون که قطعات رو آوردن برای ما. کاری که میکنیم اینه که قطعاتی که تقریبا هم سایز و هم شکل هستن با هم میارن که ما بتونیم یه تنظیمات مشترک براشون داشته باشیم. بعد میارن اینا رو دستمال میکشن، تمیز میکنن که گرد و خاک، چربی، روغن اینا کارگرا اومدن قشنگ مرتب و تمیز همه رو تمیز کردن. بس تقریبا ما یک چیز آماده رو داریم. اینو میاریم اینجا رو ما یه اندازه‌گیری اولیه ازش میکنیم که با توجه به اسکیل بتونیم توی اون عکس نهایی به یک چیز خوب برسیم. بیاد اینجا توی اکسل وارد میشه. کد محصول که بالاخره تو قطعه‌های مختلف جای مختلفش نوشته شده رو پیدا می‌کنیم توی اکسل، مطمئن میشیم که همون چیزی که می‌خوایم. بعد دیگه میره برای چیز. حالا ما اینو الان چیدیم دیگه از قبل. ستاپ نور اون چیده شده. الان حالا اینو بگیرید، عکسش بگیرید چجوریه. اول فقط بگو چرا که کامپیوتر رو واسه این دوربین مستقیم با دوربین نمی‌گیریم؟ چه مزیتایی داره؟ علتش که خب خیلی واضحه. ما الان که این خیلی فوکوس رو بهتر می‌تونیم پیدا کنیم. یه عکس بزرگتر داریم و بعدم اینه که ما تنظیم کردیم که بلافاصله بعد از اینکه عکس گرفته شد ما یه نسخه ازش توی کامپیوتر داشته باشیم. در واقع بکاپ هم تو مموری دوربین میمونه، هم میاد اینجا. دوربینمون و لنزمون هم بگو چی ان؟ دوربینمون که 6D کانونه. لنز هم چند تا لنز رو امتحان کردیم، دیدیم توی این فاصله و این قطعه‌ای که می‌خوایم بگیریم لنز 50 f1.8 بهترین گزینه است واسه ما. خیلی حالا بذار ببینیم چجوری. چیزی تنظیمات دوربین هم ازش می‌پرسن. بسته به قطعه ما یه عکس یا دو عکس یا حتی 3 عکس از هر محصول ممکنه بگیریم. بعضی قطعه‌هایی که مثل این مثلا امکان جابجایی دارن یا پشت و روشون یک چیز متفاوتیه رو ما معمولا سعی می‌کنیم حتما دو تا عکس رو لااقل ازشون داشته باشیم. اینو الان می‌ذاریم. اولین عکسی که می‌گیریم اون عکس جنرالشه دیگه. عکس اصلی که از رو ببریم. ما اینجا تنظیم فوکوس رو میکنیم. خب یه چیز خوب برای فوکوس کردن همین نوشته هایی که معمولا روی محصول این الان به نظرم بوده میتونه یک کمش بهتر هم بشه. با اون نورهای موضوعیش رو با این تنظیم میکنیم. میتونم بگم خوب عکس میگیریم. بلا فاصله کاری که میکنیم قبل از اینکه به چیزی دست بزنیم یه پریویو از عکس میگیریم. عکس چیزی که ما میخوایم رو بهمون میگه. تنظیمات دوربین هم میذاره من میگه چیه؟ تنظیمات الان برای این ستاپ 1 ثانیه سرعت شاتر اسپیدمونه، اف رو روی 22 گذاشتیم و ایزو هم روی 160 که احتمالاً 100 هم میتونست باشه. ببینیم اف رو چرا رو 22 گذاشتیم؟ به خاطر اینکه من میخوام عمق خیلی خوبی داشته باشه. یعنی ما اصلا هیچ بوکی لازم نداریم. ما میخوایم تمام اجزای یک محصول به فوکوس باشه. یعنی اینکه حتی بعضی وقتا که مثلا اینجوری میذاریم اگر اف رو کم بذاریم ممکنه مثلا اینجا فوکوس نباشه اینجا فوکوس باشه. نتونیم همش رو فوکوس داشته باشیم. حتی با اف 22 هم ما باید خیلی دقت بکنیم. به خاطر اینکه اگر یه مقدار دقت فوکوس یابیمون خوب نباشه ممکنه که یک جای عکس اونقدری که لازمه توی فوکوس نباشه. این عکس الان نمونهش رو ببینم چی شد.
توی اپیزودایی که قبلا تو کانال گذاشتم در مورد عدد F و دیافراگم خیلی صحبت کردم. اینجا ما توی این محصول عکس ها رو با F22 یعنی بسته ترین حالت ممکنه دیافراگم میگیریم که تمام محصولمون، یعنی بعضی از محصولایی که خب بزرگن و طول زیادی دارن و امروز نداریم از این محصولا، همشون تمام نقاطشون توی فوکوس باشن. ولی این یک مشکلی که برای ما ایجاد میکنه چیه؟ اینکه تصویرمون تاریک میشه. وقتی دیافراگم بسته است عکس ما تاریک میشه. ایزومون رو هم نمیتونیم و نمیخوایم بالا ببریم به این علت که تا جایی که میشه از نویز دیجیتال دوربین دوری بکنیم. نورمون هم که یک حد مشخصیه، الان رو حد اکثر هستش. تازه امروز یکی از نورهای اصلیمون رو هم از دست دادیم فرستاده مثل تعمیر. پس اینجا ما چطور با این مشکل برخورد میکنیم؟ یعنی ما دیافمون عددش رو 22 یعنی کم نورترین حالت نورمون هم که خب بیشتر از این نمیتونیم بکنیم، اما تصویرمون باید تا جای ممکن روشن باشه. چطور ما این مسئله رو حل میکنیم؟ با سرعت شاتر. ما سرعت شاترمون الان روی بهنام نشون داد روی 1 ثانیه گذاشتیم، یعنی 1 ثانیه شاتر ما بازه و بعد بسته میشه. این 1 ثانیه الان برای ما کاملا کافی هستش که تصویرمون خیلی روشن و خوب و واضح باشه. چرا ما میتونیم سرعت شاتر رو روی 1 بذاریم اما خب خیلی از اوقات نمیتونیم این کارو بکنیم؟ به خاطر اینکه محصول ما که ثابت اونجا هست، دوربینمون هم که روی سه‌پایه است و توسط کابل وصل به کامپیوتر و دوربین روی خود دوربین فشار داده نمیشه که تصویر بلرزه. پس دوربین ما ثابته، سوژمون ثابته، نورمون ثابته، هیچ لرزشی نداریم، همه چی دیجیتال انجام میشه. پس ما میتونیم که شاتر اسپیدمون روی عددهای بالا با سرعت کم بذاریم. الان روی 1 ثانیه است و همین خاطر تصویرمون خوبه. حالا الان میخوام یه کاری کنیم. اون چیزی که این همه توی اپیزودهای مختلف من در موردش صحبت کردم که افو کم می‌کنی بوکه ایجاد میشه و بوکه حالا بعضی وقت ایجاد میشه و فارق عمق میدانتون کم میشه، الان امتحانش میکنیم. یه دونه عکس رو با اف فرضاً 2 یا 1.8 یا 3.2 میگیریم، مقایسه میکنیم که چه فرقی داره با اف 22. الان این جنسی که اینجا چینیم ما اینجا این محصول مایل میذاریم که یک خورده عمق داشته باشه. زاویه دوربین تنظیم میکنیم، فوکوسش رو تنظیم کنیم. خب حالا داریم عکس رو با تنظیمات همیشگی کنیم. F22 شاتر اسپید 1 ثانیه، ایزو هم 160. حالا ما میخوایم F رو کم کنیم، یعنی دهانه دیافراگم باز شه. دهانه دیافراگم 2 گذاشتیم. 22 اومدیم توی ما فقط داریم یه سفیدی میبینیم. آره همین الان چیز کنم رو 22 ببینیم. هیچ تغییری ما تو هیچ چیزی نمیبینیم. فقط عدد F الان که رو 22 همه چی تنظیمه. این پایین هم نوشته 16 13 8 5 4 3 2. تصویر اونقدر روشن میشه که هیچ چیزی توش دیده نمیشه. اینجا باید چیکار بکنیم؟ شاتر اسپید رو باید سرعتش رو زیاد بکنیم. از 1 ثانیه اومدیم الان روی 125 ثانیه که رسید به جایی که تقریبا روشنه. حالا میتونیم عکس رو بگیریم. حالا میایم با هم مقایسه بکنیم. این عکس اولمونه، می‌بینیم که این قسمت انتهای محصول و جلوی محصول جفتشون فوکوس هستن کامل. حالا ببین عکسی که الان گرفتیم نشون بده. اینجا پشت محصول کاملا بلر شده، مات شده و معلوم نیستش، اما جلویی که فوکوس کردیم کاملا براق و شارپ، اما پشت محصول کاملا ماته. این اون چیزیه که این سعی داشتم توی اپیزودهای قبلی هم بهتون بگم که افراخی کم میکنید شما عمق میدانتون کم میشه و سخت میشه کارتون. بعضی وقتا سخت میشه، بعضی وقتا هم خب به دردتون میخوره. الان ما اینجا چیزی برای بوکه و چیزی برای بلور شدن پشت محصول نیاز نداریم. ما چیزی که میخوایم تمام محصول در شارپ ترین حالت ممکنش باشه. به همین خاطر از F22 استفاده میکنیم. این بود تفاوت عکس‌ها رو ما دیدیم.
فرآیند عکاسی همینه. اینجا که عکس‌ها گرفته شدن، هر روز عکس‌ها 2 نسخه ازشون بکاپ گرفته میشه. آخر روز یک نسخهش میره تو استودیو و توی نرم افزار لایتروم ایمپورت میشه برای اینکه کار ادیتشون شروع بشه و من برم دیگه که بهنام بتونه کارشو بکنه. کار روی تصویرها شروع بشه و دیگه مراحل اینطوریه که عکس‌های رو به صورت بچ ادیت میشن، یعنی همشون با هم ادیت میشن. اصلاحات نور و رنگ و وایت بالانسشون اگه لازم باشه اینها توی لایتروم انجام میشه و بعد از اینکه تو لایتروم اکسپورت گرفته شد، یعنی عکس‌ها از لحاظ رنگ و نور به مرحله نهایی خودشون رسیدن، اکسپورت گرفته میشن میرن تو فتوشاپ برای اینکه اگه بخواد لکه‌گیری انجام بشه، چیزی به تصویر اضافه بشه، چیزی ازش کم بشه، دیگه کارهای نهاییش انجام بشه و نهایت بچ اکسپورت گرفته میشه و همش مرتب منظم توی یک اندازه مشخص. فرضاً کادر ما اگر مثلا چه می‌دونم 3000 در 3000 پیکسل باشه، اون محصول فرضاً 75% کادر ما رو اشغال میکنه، واسه اینکه همه محصولات توی یه اسکیل مشخص باشن. یک محصولی که فرضاً اندازش اینقدر با یک محصولی که اندازش مثلا نیم متره باید جوری باشه که هر جفتش 75% 80% کادر رو اشغال بکنه. اینها تنظیماتش توی لایتروم و فتوشاپ انجام میشه و نهایتاً یک سری عکس خوب که حالا توی این پروژه فکر میکنم شاید 5000 6000 تا عکس باشه تحویل مشتری میشه. امیدوارم که نکات خوبی رو توی این اپیزود تونسته باشم نشون داده باشم. اگه توی یوتیوب دارید می‌بینید لطفاً سابسکرایب بکنید، توی اینستاگرام دارید می‌بینید فالو بکنید، لایک بکنید. همینجوری از این پروژه‌ای که مدت تعدادشون خیلی زیاده و کم نیست سعی می‌کنم که ویدیوهای بیشتری بگیرم و در اختیار شما قرار بدم. می‌بینمتون توی اپیزودهای بعدی.